درس دیگری ما خواهران عزیز، چون هر وقت روزهای پنجشنبه درس حدیث است، آن هم دعاها از کتاب صحیح بخاری. اینجا به باب 12 رسیدیم، باب تعوذ و القراءة عند المنام، یعنی در وقت خواب کردن خواندن موعظتین. از حضرت عایشه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم کان اذا اخذ مضجعه نفث فی یدیه و قرأ بالموعظات و مسح بهما جسده. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی به جایگاه خواب خود می در آمدن، سوره موعظتین، سوره قل اعوذ برب الناس و قل اعوذ برب الفلق را می خواندند. سپس این سوره ها را به دست خود نفس می زدند. ببخشید، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم سوره ناس و فلق را می‌خواندند، به دستهای خود صف می‌کردند، سپس به بدن خود مس می‌کشیدند. و این یک سنت است خواهران عزیز. سوره ناس و فلق را خوانده به دست صف کرده، به بدن مالش دادن یا به بدن حتی کودکتون مالش زدن، این چه است؟ این سنت است و پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش از خواب این کار را انجام میدادند. و حدیث در مسند امام احمد است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند هر نفر مسلمانی که به جایگاه خواب خود رفت و سوره از سوره های قرآن را خواند، الله برای او فرشته میفرستد که به او دیگر هیچ چیز ضرر نمی کند. یعنی وقتی تو پیش از خواب رفتن سوره را خوانده خواب میکنی، علل خصوص سوره ناس فلق را میخوانی، با اخلاص به بدن خود صف میکنی، یقین بدان که این شب به تو چیزی ضرر نمی کند. و خواهران عزیز، یکی از دشمنان من و شما این خوابهای بد است. یعنی اکثریت خواهران و اکثریت مادران شکایت از این میکنند که خوابهای بد فرزندم را اذیت میکند، خوابهای بد خود من را اذیت میکند. ولیکن اینجا راهنمای پیامبر است. یعنی از تماشا کردن و گپهای بیهوده زدن پیش از خوابتان شما بگیرید یگان سوره را پیش از خوابتان بخوانید و علل خصوص سوره ناس و فلقی که در حدیث الان آمده است و خواندیم، آن را بخوانید، به بدن خود صف کنید یا گفته ما میزنیم دم زنید و یقین بدانید که امشب چیزی به شما ضرر نمی کند و به فرزندتان هم ضرر نخواهد کرد. و حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم، حدیث از ابو هریره است که میگویند اذا آوى احدکم الی فراشه فلینفض فراشه بداخله ازاره فانه لا يدري ما خلفه علیه ثم یقول بسمك ربی وضعت جنبی و بك ارفعه ان امسکت نفسی فرحمها و ان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین. وقتی شما به جایگاه خواب می روید، جایگاه خوابتان را بیافشانید و لباس پوشیدهتان را که شاید داخل او چیزی هست و نمیدانید، بعد از این دعا را بخوانید: بسمک ربی وضعت جنبی، پروردگارا با نام تو من جانبم را یا گفتیم جسدم را به جایگاه هم میگذارم و بی که ارفعه، و با تو، با خواست تو، با قوت تو بیدار میشوم و جسمم را از آن میبردارم. این امسکت نفسی فرحمها، اگر یکی در خوابم جان مرا گرفتی به آن رحم کن. و این ارسلتها، نه اگر روحی مرا برگرداندی و در وقت بیداری به جسدم فرستادی، فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین، پس آن را، یعنی روح مرا، جسد مرا، خودت حافظش باش، نگهبانش باش، همون گونه که بنده های صالحت را تو نگهبانی میکنی. این دعا خواهران عزیز یکی دیگری از دعاهای خواب است که دلیل هم هست که به این انسان ها در خواب خود میمیرند و پروردگار اگر خواهد روحی که در وقت خواب از شما گرفت گشته به جایش نمی فرستد. و اینجا چی است؟ این امسکت نفسی فرحمها. و خیلی میدانیم یکی از اسرارهایی که هنوز یگان طبیب درباره اش معلومات کافی نداده است، این برآمدن روح از جسد در وقت خواب است. انسان چرا خوابهای هر خیله می‌بیند و در وقت خواب چگونه روح جسد را ترک می‌کند، یگان طبیب به این درجه نرسیده است.
عموما یک مسئله غیبیات است و این در وقت خواب روح از جسد برآمدن و شاید همون روح برنگشتنش به جسد، در همین حدیث دلیل است که پروردگار اگر خواست روحی که در وقت خواب از ما برآمد دیگر گشته داخل جسم ما نمی کند. و پیامبر چی میگویند؟ اگر یکی در خوابم روحی مرا گرفتی آن را مورد رحمت خود قرار بده، و اما یکی خواستی و روحی مرا فرستادی و من باز از نو بیدار شدم، تو آن را نگه دار، همان گونه که بنده های صالحت را خودت نگهبانی میکنی. و هو یتولی الصالحین، در آیت آمده است که پروردگار بنده های صالحش را خودش به وکالتش، به ولایتش و به حمایتش خودش خواهد گرفت. و اینجا دعای دیگر یا گفتیم حدیث دیگر است که بارها گفتیم، ولی باز هم اگر یک بار دیگر یادرس کردیم خواهران عزیز از این فایده هست و ضرر نیست. حدیث از ابو هریره هست که پیامبر میگویند یتنزل ربنا تبارک و تعالی کل لیله الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الاخر. پروردگار تبارک و تعالی هر شب به آسمان دنیا می فراید و آسمان 7 قبت است و پایان ترینش آسمان دنیای ما هست و وقتی که 3/1 آخر شب می شود و پروردگار می گوید من یدعونی فاستجیب له، که دعا می کند به من که من اجابتش کنم، من یسالونی فاعطیه، که مرا می پرسد که به او بدهم، من یستغفرونی فاغفر له، که از من طلب مغفرت می کند که من او را ببخشم. یعنی یکی از ساعتهای اجابت شدن دعاها و ساعتهای بخشیده شدن گناهها و ساعتهای داده شدن آن چیزی که من و شما به آن نیاز داریم، این 3/1 آخر شب است که پروردگار همان گونه که به ذات خودش لایق است و فقط خودش میداند که چگونه و چه طور است و ما فقط به آن ایمان داریم، نازل می شود به آسمان دنیا و به من و شما می گوید اگر خواسته داری بپرس، دعای داری طلب کن و گناه داری از من طلب مغفرت کن. که این ساعت ها هم با تلفن و با آمدن اینترنت دیگر از من و شما رفته است. کم در کم است که مایان 3/1 آخر شب را مخصوص برای برآورده شدن نیازمان، برای دعا کردن و طلب مغفرت کردن جدا کرده باشیم که پروردگار از جمله این زمره گرداند که 3/1 آخر شب را با دعا گذرانیم و با طلب کردن تمام حاجت هایمان به پروردگار رب العالمین. یعنی موعد یا گفتیم وقتی که پروردگار خیلی آن را برای من و شما مخصوص جدا کرده است برای دعا و برای استغفار، این 3/1 آخر شب است. و درباره دعای استغفار این رو گفته بودیم. الله نصیب کرده باشد دعایی که در نماز بعد از نماز گفته می شود، الله نصیب کند درس